سلام دوستای عزیزم، امیدوارم که حالتون مثل همیشه خوب باشه. خیلی ممنون که ما حمایت میکنید. ما امروز به درخواست خیلی از شما دوستان میخوایم بریم و طرز تهیه سوهان که یکی از خوشمزه ترین سوغاتی های کشور ایران هست و با هم دیگه ببینیم که سوهان چجوری درست میشه و قیمتاش هم با هم دیگه ببینیم. پس اگه دوست دارین تا آخر این ویدیو همراه ما باشید. ما اومدیم به یکی از بهترین و معروفترین سوهان فروشی های ایران، فروشگاه محمد سایدی نیا. اینجا جاییه که سوهان درست میکنن. سوهان یه نوع شیرینی ایرانیه که طعم خیلی شیرینی داره و مواد اولیه‌اش هم جوانه گندم و روغن و شکره، ولی امروزه بهش آب و زرده تخم مرغ و هل و زعفران و مغز پسته هم اضافه میکنن. سوهان توی چند تا شهر ایران درست میشه که سوهان قم معروف ترینشه. توی شهرهایی مثل اصفهان و یزد و زرند کرمان هم سوهان درست میکنن که از نظر طعم و ضخامت کمی با سوهان قم فرق داره. سوهان اینم بگم که انواع مختلفی داره، مثل سوهان لقمه، سوهان عسلی، سوهان کنجدی و انواع دیگه. ما حتما بعد اینجا میریم به فروشگاه محمد سایدی نیا، جایی که این سوهان ها رو که درست میکنن و میفروشن و انواعش و قیمتاش رو بهتون نشون میدیم. قدمت سوهان برمیگرده به زمان ناصرالدین شاه قاجار، یعنی حدود 150 سال پیش. در اون زمان یک مراسمی در شهر قم برگزار می شده. ناصرالدین شاه به عنوان شاه ایران وقت نمیکنه که به اون مراسم بره، برای همین جانشینش رو میفرسته که در اون مراسم شرکت کنه. جانشین ناصرالدین شاه وقتی که نهار میخوره در اون مراسم، بعد اون یکی از بزرگان قم یک حلوایی رو به اون تعارف میکنه. زمانی که جانشین ناصرالدین شاه اون حلوا رو میخوره، میگه که این حلوا انقدر خوشمزه بوده، مثل سوهان که آهن رو میبره، این حلوا هم غذای من رو حذف کرده. برای همین از اون به بعد اسم سوهان رو اون حلوا میذارن و بعدها هم زرده تخم مرغ و جوانه گندم به اون اضافه میکنن و یه خورده سفت‌تر میشه و به اون چیزی که الان داریم میبینید در میاد.
توی شهر قم تخمین میزنن که حدود 700 کارگاه سوهان‌پزی وجود داره که روزانه 25 تن سوهان تولید میکنن که بیشترش به استانهای دیگه و کشورهای دیگه صادر میشه. سوهان هم به خاطر داشتن زرده تخم مرغ و جوانه گندم ارزش غذایی بالایی داره و پروتئین و ویتامین های خوبی داره. اینجا اینجوری بسته‌بندی میکنن سوهان ها رو تا اینکه بره به فروشگاه. بریم به قسمت فروشگاه و اونجا رو هم با هم دیگه ببینیم. خیلی داغه؟ باید یهو بخوریم؟ اوه نمیشه خورد. داغه. اینجا فروشگاه محمد ساعدینیاه در مجتمع تفریحی مهرما که نزدیک به شهر قم.
اینجا همونطور که دارین میبینید انواع سوهان ها رو میفروشن که یکی از بهترین نوعش هم همین سوهانه که پر از مغز پسته است. میبینید دیگه چقدر تنوع بالایی داره. این سوهان باقلوایی قیمتش 298,000 تومنه که به دلار میشه حدود 19 دلار. این سوهان پودری هم 54,000 تومنه که میشه حدود 1 دلار و 70 سنت. دوستای عزیزم خیلی ممنونیم که این ویدیو رو نگاه کردین. خیلی ممنونیم بابت همه حمایت هایی که از ما دارید. امیدوارم که از دیدن این ویدیو لذت برده باشید. حتما نظرتون رو راجع به این ویدیو به ما تو قسمت کامنت ها بگین. براتون مثل همیشه آرزوی شادی و موفقیت داریم. مواظب خودتون باشین. تا ویدیو بعدی، خداحافظ.